سلام، به ششمین قسمت پادکست زیور خوش آمدید. در این برنامه کاپیتان اسبق تیم ملی فوتبال بانوان افغانستان شمیلا کوهستانی را به خود داریم. کسی که با فعالیت در صفحات اجتماعی به خصوص یوتیوب در صدد انگیزه دادن به خانم‌های افغان است. ای که چطور و چگونه در زندگی روزمره پر انرژی، صحتمند و فکر آرام داشته باشید. علاوه بر این، شمیلا کوهستانی با سخنرانی‌های خود راجع به حقوق و مشکلات زنان افغان در برنامه‌های مختلف به خصوص TEDx کوشش به روشنی انداختن به چالش‌های عمده‌ای که زنان افغان همراهش روبرو هستند را دارد. شمیلا جان سلام، خوش آمدی به پادکست زیور. چطور هستی و همیالا چی احساس داری؟ تشکر بسیار زیاد نسی جان از اینکه مرا دعوت کردی که همراه شما امروز حرفایی داشته باشیم. ما خوب هستم. یک کم هوا بسیار گرم است امروز در لس آنجلس، اما کوشش میکنم که در خانه باشم. بله، واقعا راست میگم، میال هوا نامخدا بسیار گرم است می تابستان. شمیلا جان میشه که خودت کوتاه معرفی کنی ای که کی هستی، از کجا و چی مصروفیت داری؟ اسم من شمیلا کوهستانی می باشد. یک تن از بازیکنان تیم ملی فوتبال سابق تیم افغانستان بودم. اولین کسی که توسط فدراسیون فوتبال تانستیم اولین تیم زنان را در 2006 ایجاد کنیم بعد از سقوط طالبان. البته و فعلا من در لس آنجلس آمریکا زندگی میکنم به حیث پراجکت منیجر و یکی از مؤسسات در لس آنجلس کار میکنم. بسیار خوب. گفتین بعد از سقوط طالبان شما با فوتبال روی آوردین. با فوتبال چطور علاقمند شدین؟ فوتبال چطور در خود کشف کرده بودین شما؟ از چی وقت؟ از کجا؟ من همیشه ورزش دوست داشتم، حتی از کردی، و چون ما در یک خانه بزرگ شدیم که زیادترش دخترها بود، یک افخوار بودیم هستیم، یک برادر. ما با برادرم 1 سال فرق داریم. همیشه همراه برادرم زیاد نزدیک بودم نسبت به اینکه میخواستم بچه با شما بتانم در بسیار ساتیری‌ها یا ورزشایی که بچه ها میکنه اشتراک کنم. اما چون زمان طالبان همه میفهمن که اوضاع برای دخترها خوب نبود، هیچ کاری کردن نمیتوانستیم، همیشه در خانه بودیم. اما بعد از طالبان ما آهسته آهسته فوتبال دیگه به حساب در کوچه شروع کردم. بعدا با فدراسیون فوتبال تماس گرفتم که آیا اینا تیمی دارن یا کلابی وجود داره که من همراهشان تمرین کنم. هیچ تیمی وجود نداشتن، اما خواهش کردن که من میتونم بیایم از نزدیک باشن حرف بزنم که ما بتونیم این تیمای دخترها را شروع کنیم یا ایجاد کنیم در سراسر افغانستان. دیگه من همکاری خود با فدراسیون فوتبال افغانستان در سال 2005 به حساب شروع کردم. درست. خیلی پیش از او کدام تیم فوتبال بانوان نبود در افغانستان؟ در افغانستان پیش از این هیچ تیم فوتبالی وجود نداشت. حتی وقتی ما در فدراسیون تماس گرفتم گفتن تیمی وجود نداره. ما اولین بار که در فدراسیون فوتبال داخل شدم اصلا هیچ فکر نکنم خانمی در اون فدراسیون رفته باشه به این خاطر. با کوچایی که من ملاقات کردم اونا گفتن میتونین که خودت یکی از کسایی باشید که ما را کمک کنید ایجاد تیما. بعداً به سطح مکاتب اول تیما را ایجاد کردیم و در 2006 اولین تورنمنت را ما برگزار کردیم که دیگه هم تشویق کنیم دخترها را با ورزش و فوتبال. از رسانه ها دعوت کردیم که اینا هم بیان درباره‌اش را پر بتن. همین بود که اولین بار مردم افغانستان درباره یک تیم فوتبال دخترها شنیدن. بسیار جالب. وقتی که شما تیم جور کردین، تیم ایجاد کردین، در فدراسیون فوتبال زیاد کسای دیگه مثل خود یعنی شوقی فوتبال بودن از طبقه اوناس افغان؟ بله، وقتی ما در فدراسیون تماس گرفتم بعداً خود کوچ ما گفتن که اینا در بعضی مکاتب حرف زدن و تیمایی را جور کردن از طریق وزارت معارف. البته چون باید فدراسیون اجازه وزارت معرفت داشته باشه وقتی داخل مکاتب میشن و تیم دختر را به فوتبال تشویق میکنن و این که به هر ورزشی. بعداً ندمی جریان با کوچی که تیم ایجاد کردیم دعوت کردن از دیگه مکاتب که امین بود که ما دخترای دیگر هم از مکاتب مختلف در سطح کابل البته در اون زمان ملاقات کردم که 8-9 نفری که خیلی فعال بودن، زیاد فوتبال دوست داشتن، کسایی بودن که واقعا در ایجاد اولین تیم ملی فوتبال افغانستان و یا تیم فوتبال عموما زیاد رول مهم بازی کردن. همین 9 نفر
میتونیم که بگوییم تیم ما ایجاد کردیم با کمک همکاری فدراسیون. البته نمیشه که بگوییم من تنها در ارتش بودم. ما یکی از همون 9 نفری بودیم که واقعا میخواستیم فوتبال برای زنان ایجاد کنیم. نه تنها که خود ما بتونیم امروز ورزش کنیم، فوتبال کنیم، بلکه ما همین فرصت به نسل آینده افغانستان ایجاد کنیم. هدف ما این بود، چون میفهمیدیم که برای ما مشکل است و بسیار مشکلات روی ما بود، اما هدف این بود که در آینده دخترایی که میخوان فوتبال کنن به این مشکلاتی که ما امروز روبرو هستیم روبرو نشوند. برخورد قوم و خویش چی بود؟ برخورد مردم همراه شما چی بود وقتی میفهمیدن شما فوتبالیست هستین یا فوتبال حرفه شما هستن؟ در اون زمان بعضی حمایت میکردن، بعضیش نمیکردن. خوب میفهمی افغانستان یک کشور سنتی سال در جنگ بودم و ای که دوران طالبان چقدر وضعیت در خانما مخصوصا خراب بود، اجازه هیچ چیز نداشتیم. خوب مردم حمایت میکردن، اما حمایت واقعا از زیر دل نبود. یعنی حمایت سرسری بود، یا بعضی کسا میخواستن بفهمن که او اینا فمینیست هستن یا خودکار معلوم شوند، زنا را حمایت میکردن. حتی ما این کسا را در فدراسیون داشتیم، اما دخترای خودشان اصلا هیچ فوتبال نمیکردن. چون هر مردی که مثلا مرا تشویق میکرد، من ازش پرسان میگم آیا خواهرش یا دخترش فوتبال میکنن یا ورزش میکنن؟ نمیگه دختر ما خوش نداره فوتبال. خوب معلوم داره بسیار ناراحت کننده. بسیار ناراحت کننده بود. تا ما میشونیدیم وقتی ما در میدان فوتبال میبودیم، مثلا اینا میامدن به دیدن فوتبال دختران. مثلا ما بعضی کسای ما که در سایت لاین میبود منتظر میبودن که داخل گیم شن، مثلا میشونیدن بعضی حرفای بینمی افرادی که مثلا میگفتن حمایت میکنن، نه تا در سطح المپیک، فدراسیون، مردم عام، که این دخترها مثلا بی بنده بار است، فامیل ندارن، چطور آمدن اینجا ورزش میکنن. یعنی خوب واقعیت اگر بگویم در جامعه افغانی وقتی زن ورزش میکنه مهم نیست کدام ورزش، مخصوصا با فوتبال که یک بازی بسیار مردانه است تا در سطح جهان، یعنی زنها زیاد احترام نمیشن به بازی فوتبال. وقتی که ما فوتبال بازی کنیم یعنی ما عموما به چشم بد دیده میشدیم، چون زن خوب ورزش نمیکنن، زن خوب پیش روی مردا در میدان نمیدوه. یعنی این بسیار بر ما مشکل بود که بتانیم مثلا از این عبور کنیم. اما همزمان چون ما در وقت سال قید بودیم، اجازه در خواندن نداشتیم، هیچ کاری نمیکنیم، در خانه بودیم، وقت هم ما را کس خوب نمیگفت. زن صفت خاص نداره در افغانستان، واقعیت چه بگیم، چون جامعه مرد سالار هستم. هر کاری که کنیم یک نقدی وجود داره که او چرا اگر بیرون بری چادر بپوشی، چرا چادر زیاد دراز است، حتما چیز فوت میکنه. اگر که نپوشی میگه ببینی دختر خراب هستم، اجابه مراعات نم. خوب نسبت به این ما مشکلات جامعه خودم میفهمیدیم و همین سختی‌ها را قبول کردیم، چون بر هدف ما بین بردن امی سوشال نارمز یا امی رسم رواجای غلط است که زنها را همیشه در یک چوکات محدود دیده و اجازه فعالیت ترقی نمیده. مثلا ورزش چیزی است که همیشه تنها به مردا قابل قبول است، نه به زنان، در حالی که زنان نصف پیکر جامعه ما را تشکیل میده. چرا ما نمیتونیم در یک فضایی که مردا میتونن ورزش کنن با آرامی ما هم ورزش کنیم؟ بله، واقعیت میگین. پیشتر خودتون یاد که این که کسایی که مثلا میشتن یا مسابقه را سعی میکنن یا کسایی که از خود فدراسیون بودن، بعضی از گوشه کنارهای گپایشون هم میشنیدین که گپای نادرسته بوده راجع به شما. ما میخوایم پرسانگم راجع به سکشوال ابیوز دیگه دختر افغان فوتبال میکن، آیا مورد آزار و اذیت قرار میگرفتن از طریق خود کسایی که در فدراسیون کار میکنن، کسایی که در پایه‌های بلند فدراسیون کار میکنن؟ واقعیت شبوه مسیجان بله، آزار اذیت در فدراسیون ها، نه تنها در فدراسیون فوتبال، در سطح المپیک ما وجود داره، در هر شعبه افغانستان وجود داره. یک مشکل بسیار جدی است که خانم‌ها در افغانستان روبرو میشن. مهم نیست در کدام دفتر کار میکنی، در کدام فدراسیون کار میکنی، زنها را همیشه مردا به چشم حقیر دیدن و همیشه، نمیگم تمامشان، بعضی ها، اما این چیزا بسیار در یک کشور سنتی مثل افغانستان زیاد است. البته در فدراسیون فوتبال ما آزار اذیت میشدیم، حتی از طرف فوتبالرای خود افغان که در تیم‌های مختلف کار میکنن، از بساط فدراسیون آزار اذیت میکردن یا مثلا به چشم بد میدیدن. اما دخترها ما خود ما وقتی که مثلا ما بودم چند سالی که فعالیت میکردم در فدراسیون فوتبال،
ما همیشه از یکی دیگه حمایت میکردیم و هم یکی دیگر مثلا حتی میگفتیم که متوجه باش که این نفر نزدیکش نباش یا اگر کتت نزدیکی میکنه متوجه باشید، چون بر ما هم زنگ میزد. خوبی چیزایی بود که ما در بین خود جربت میکردیم. یک دیگر را با خبر میکنید، یعنی اوشتانه بگیریم با خبر میکردیم. بله، چون میفهمیدیم که انسانای تحصیل داره سعی میکنن که خانم‌ها را پایین بیارن و از موقع استفاده میکنن. واقعا در افغانستان حتی ما از دخترای تیمای دیگه هم شنیدیم که مثلا پلیرها یا کسایی از تیم مختلف مثلا تنیس یا بسکتبال، والیبال، تمام اینا شکایت میکردن از آزار و اذیت. چون بازم دوباره تکرار میکنم وقتی یک زن ورزش میکنه اتوماتیکلی مردم افغانستان مخصوصا مردا فکر میکنن بعضیشان البته اینا دخترای خراب است و اینا اجازه دارن که مثلا بی احترامی کنن یا یک درخواست نامشروع ازش کنن، چون اگر دختر خوب می بود ورزش نمیکرد در خانه میشیشت. بله، اینمی فکر حتی امیال هم وجود داره. مثلا اگر خودتون در جریان هستین که بعضی دخترای فوتبال 2 سال پیش شکایت کردن از آزار اذیت جنسی در فدراسیون فوتبال. و جای این که خانم‌ها حمایت شوند که واقعا چنین چیزی هیچ وقتی دیگر رخ نده. تمام دخترایی که مثلا شکایت کردن، حتی خودم یکی از کسایی بودم که مردم مسیج میفرست میگفت او خودت هم فلانی این کار کرد باقی، یعنی طرز رفتارشان اصلا طرز گفتارشان قابل قبول نیست. ما ملامت شدیم، میگفتن چرا تو فوتبال میکردی؟ این دخترایی که شکایت کردن گفتن چرا فوتبال میکردی؟ میشیشتی در خانه، پدر نداشتی، مادر نداشتی. یعنی ما دیگه هم توهین شدیم بر علاوه که حمایت شدیم. بسیار کم مردم بود که ما را تشویق کردن یا از ما حمایت کردن. زیادترشان توهین کردن که گناه از خودشان است. اگر در خانه می بودن، اگر یک زن واقعی مسلمان می بودن، هیچ وقتی رو خوبش نمیداد. خب منسی جان، ما تا کی میتونیم زنها رو در خانه نگاه کنیم چون مردای ما بالای جان خود یا نفس خود کنترل ندارن. مثلا فعلا زنا بود که تا در سطح دولت مثلا فعلا چند روز یک خانم درباره آزار و اذیتی که از طرف قماندانای حوزه هاشون که در اردوی ملی ما هستن مثلا شکایت کردن. خب این خانم هم بگویم شما باید در خانه بشینین، بدنی برطرف نمیتن. خب خود یک مرد سالاریست که ما فضایی که مربوط به زن مرد میشه ما از فضا خداحافظی میکنیم و این فضا را میگیم تنها مربوط به مردان، ما باید در خانه باشیم، این تنها جای خانم هست. بسیار گپ مهم یاد کردین. مشکل بسیار جدی است در افغانستان. این گپ است شمیلا جان، گپی که شما یاد کردین، مشکلی که شما گفتین یک مبحث بسیار کلان داره. در این مبحث تنها سکشوال ابیوز نیست، در این مرد سالاری تنها نیست، در این زیاد چیزا زیر سوال باید بره. طرز فکر مردم، کلتور، تا حدود حتی دین، چقدر نفر باید آرسی کنه که غریزه جنسیشان مثلا رفع شه. این زیاد سوالاست که حل کردنش بسیار سخت است و زیر سوال بردنش هم ضروری است. این که چرا خدای مردا مثلا این کارا نه، چرا زنا حق و حقوق خود ندارن، چرا یک زن اگر گفته خود یک لباس کوتاه بپوشه باید از همیشه تحقیر نشه اما به یک چشم بد دیده شود. اینا کلش یک چیز که کلتور سازی، زمینه سازی شده، بنیاد سازی شده و در کلتور مردم، در خون مردم مال شیشته و تنها راهی که برآمده از این میتونیم گپ زدن است. فقط آگاهی برسانیم به مردم و مردم هوشیارتر بسازیم. چون اگه امروز ما شما سوشال میدیا رو ببینیم، خوشبختانه بگویم کسایی هستن که کوشش میکنن مردم کمک کنن، اما بدبختانه طرف دیگه کسایی هم هستن که در راه درست نمیرن. یعنی قسمی که خودت گفتی این مشکل بسیار جدی است و داستانی هم حل نمیشه. قسمی که خودت فرمودید، اما یگانه چیزی که ما کرده میتونیم که به مردم آگاهی بدیم، قصای خانم‌ها را واقعا درد اینا را به گوش مردم برسانیم و به مادرها هم یاد بدیم. ما خود ما کسایی هستیم که میتونیم بچه ها را از خردی یاد بدیم که چطور به یک زن احترام کنن، چطور بچه‌شون به طرف خوار خود ببینن. مثلا در خانه ما همیشه در جامعه افغانی بچه کاری کرد حتی از خردی شوخی کرد، خوار خود از زد، بیرون رفت، جنگ کرد، هیچ چیز نمیگه، میگن بچه است، عیب نداره. اما ما همیشه از روز اول تنها دختر دیسپلین میکنیم. بلند بیرون نرو، صدای تا بلند نکش، در خانه باش، چادر بپوش که مردم چی میگه.
دختر اصلا به دیسپلین ضرورت نداره. اون واقعا در یک جامعه وجود داره که اصلا هیچ اجازه رو برش نمیده که کار کنه. ما باید بچه از خردی دیسپلین کنیم که خوارت نزن، به زن احترام داشته باش، بیرون رفتی همراه مردم جنگ نکن. این چیزا مهمتر از دیسپلین دختر. همین رقم است که مرد بخی از چپم برای بیرون اصلا هیچ نمیفهمه چی کنه، چون مرد از عیب نداره. این هم دکله خودش میره، فکر میکنه مرد بودن چی یک درجه عالی است و اصلا دیگه هیچ زن در نظرش نمیاد. واقعا باید از خودی چیزا یاد داده شود. البته من نمیگم که تمام مرد افغانستان این رقم است یا از دنیا. خب تمام حرفای من مربوط به مو کسایی است که همین کارا را اجرا میکنن. و این پیشنهاد سوال شد چرا واقعیت آیا ما این رقم هستیم؟ آیا واقعا ما اینقدر سربالاستیم که یک زن حتی نظری خود به قسم بگوید که دو شک و تردید داشته باشه که قبول شه یا نشه؟ بله، حتی با کسایی که ما در فدراسیون کار میکنیم، در افغانستان کار میکنیم، حتی ما تقاضایی که می‌داشتیم که مثلا تمرینات ما منظم باشه، ما می‌خوایم فدراسیون بیشتر سرمایه گذاری کنه یا بیشتر ما را جدی بگیره فوتبال دخترها را. اما بیشتر وقت برای ما جوابی بود که شما خوش باشین که فوتبال میکنیم. یعنی همین فرصت که داریم خوش باشین. در حالی که خوب درست است، خوش هستم که فرصت دارم، اما ما باید حق و حقوقم دارم که امروز از این فرصت میآید که نباید نقص شود. من مثلا از دستم گرفته شود حق و حقوقم. باید یک فوتبالیست امی ضرورتایی را که فوتبالیستای بچه دارم ما هم داریم. اما چون فوتبال یا ورزش زنان نه تنها در فدراسیون فوتبال، البته در افغانستان یک ساتیری، یک خوشگذرانی به نظر فدراسیون ها، به نظر المپیک، اینو اگر واقعا میخواین ورزشکار زن پیشرفت کنه، از زیر دل سرمایه گذاری میکنن، امو انوایرمنت یا امو جای امن دستش قرار میده که بتونه زنان واقعا پیشرفت کنن، به فکر آرام، به روح آرام ورزش کنن. 100%. یعنی کار از صدق دل بکنن. گفتی خود یک بنیادگذاری اساسی باید بکنن که برای آینده ها خانم‌ها بانوهای افغان بتونه واقعا سپورت کنن حرفه‌ای به طور حرفه. بله. اینی که فکر کنم مردمو که یک کار شوقی است، نه این یک حرفه است. یا دیگه مسیجان ما از زمانه گذشتیم که هر کس بشینه باری که او زن افغاناله حق دوشه داره، او زن افغاناله حق فوتبال داره. این چیزای بسیار سطحی است. ما باید حالا در عمق مسئله فکر کنیم. زن افغان درست است اجازه کار دارن، چه فرصتایی برشان سال داده شده؟ چون من میدارم زیادتر فدراسیون المپیک پول دارن که بتونن سرمایه گذاری کنن، اما نمیکنن. چرا نمیکنن؟ حالا باید بنیاد اساسی ورزش زنها باید درباره‌اش فکر شود. نه اینکه یک تیم فوتبال داریم، چون برای خودش بسیار دردناک بود که بر ما مثلا کسی که در فدراسیون فوتبال است میگن فوتبال دخترها ساعتیریت میگه یک تمرین کوی طرف 4 نفری توپ میزنی، تمرین میگنش میری خانه. خب واقعا ما چطور میتونستیم نتیجه بگیریم؟ ما در سطح آسیا میرفتیم با تیمای فوتبال میکردیم مثل پاکستان، تاجیکستان، ازبکستان که اصلا ما نمیتونستیم در مقابلشان قوی باشیم. درست. در کدام پوزیشن خود بازی میکردی در تیم؟ من فوروارد بودم. و چند مسابقه دادین در ظرف چند سالی که خودت در تیم ملی بودی؟ چون من در افغانستان همی که تیم ایجاد شد، من سنا 2 سال فوتبال بازی کردم و کپتان تیم بودم. بعدا من یک اسکالرشیپ گرفتم، آمدم امریکا برای ادامه تحصیلات و چیزی بود که واقعا چون من در دوران طالبا 6 سال از درس مانده بودم، بر ما مهم بود که فرصت درسی را باید انتخاب کنم و رایش ادامه بدم. من 2 سال بعد در افغانستان فوتبال کردم که ما در این 2 سال زیادترش ترینینگ ها بود که مثلا کشورهای مختلف به ترینینگ می رفتیم، مثل جرمنی، دوبای، در کانفرانس ها دعوت میشیم. چون وقت ما استهداب فوتبال زنها را می ماندیم، یعنی ما امی تیم ما یگانه دخترایی بود که در سطح فدراسیون قرار داشت. واقعا زحمت میکشیدن که افغانستان چیری فوتبالش زنایش مثلا نشان بدیم. ما تنها یک سفر خارجی گفتم زیاد داشتیم، اما مسابقه نبود مثلا با دیگه اونا تیمای دیگه مسابقه داشته باشیم. تنها مسابقه را که ما انجام دادیم با لیگ پاکستان بود
که ما اینا لیگ دخترشان برگزار میشد در سال 2008 ما را دعوت کردن در مسابقه که بریم با اینا مسابقه بتیم که هم سطح تیم‌های از اینا را ببینیم. ما هم یک تجربه خوب با تیم ما می باشه. این اولین گیمی بود که زنای فوتبال تیم افغانستان بیرون از افغانستان یک مسابقه را انجام دادن که واقعا در رسانه‌ها نشر شد، از ما پذیرایی زیاد شد. وقتی دوباره به افغانستان آمدیم تا در میدان هوایی مردم زیاد آمدن، المپیک فدراسیون فوتبال استقبال کردن چون ما در لیگ هم برنده شده بودیم. این اولین تجربه ما بود واقعا و امرای تیم. بعداً من سال 2008 دیگه پس بعد ادامه درس‌ها طرف امریکا آمدم. درست. آینده فوتبال افغانستان، فوتبال بانوان افغانستان چطور خودت می‌بینی؟ بدبختانه فعلا زیاد درباره‌اش چیز گفتن نمیتونم چون اگر خودت هم شاید در جریان باشی همین اتفاقی که یک سال پیش یا داد بر خانمان فعلا هم فدراسیون وجود داره، فدراسیون بخش زنایشان، کمیته زنان فعالیت از بعضی دخترای خودم میشناسم که برای ما وقت فوتبال میکنن در اصلش وجود دارن. خانما واقعا زحمت خودم میکشن که تیم بتونن قوی‌تر بسازن، مساعد کنن فضا را بر دیگه خانما. اما نسبت به می جنجال آخری که پیش دادم ما فکر نکنم که بتانیم خانما پیشرفت کنن و مردم هم دخترها بیشترش فامیلا همی که شنیدن از اذیت جنسی در فدراسیون وجود داشت حتی اینان آل دخترای خود اجازه نمیتن، یعنی مشکل تر ساخته برای فدراسیون برای مخصوصا کمیته زنا که بیشتر فوتبال تشویق کنن چون بیشترشان از طریق سوشال میدیا حرفای بسیار خراب شنیدن، تهدید شدن. دیگه نمیفهم واقعیت شده سخت است که آدم دربارش فکر کنم. اما از یک نگاه دیگه من برش فکر میکنم چون فدراسیون یک ضربه بسیار کلان خورد بعد از اینکه همی افشاگری از طرف خانواده صورت گرفت. مردم در کل جهان شنیدن که فدراسیون فوتبال افغانستان چه اتفاقاتی افتاد و ما آرزو دارم که فدراسیون فوتبال کسایی که در این فدراسیون تازه آمدن واقعا از این فرصت استفاده کنن، زمینه را بیشتر برای خانم‌ها مساعد کنن که بتونن ورزش کنن، سرمایه گذاری کنن، مثل که خودت گفتی واقعا از صدق دل کار کنن. این هم میتونه یک فرصت بسیار خوب برای فدراسیون باشه که نشان به تکینا ظرفیت دارن، میخواین خانم‌ها پیشرفت کنن، دارن تواناییش یک خانم‌ها را حمایت کنن. اما ما چنین چیزی از کسی ساله نشنیدیم. دیگه امیدوار هستم که در آینده بتونن بیشتر درباره برنامه خانم‌ها حرف بزنن و پلان‌های خود یا استراتژی‌هایی که دارن بر مردم بیان کنن. تا حالا ما چنین چیزی را ندیدیم. درست. اگر دو چیز بتونین در فدراسیون فوتبال بانوان افغانستان تبدیل کنین، دو چیز اساسی را، او دو چیز چی خواهد بود؟ ما فکر کنم یگانه چیزی که اولی که کمیته خانما کاملا از فدراسیون فوتبال جدا شد و تمامش خانما باید در سطحش قرار بگیرن، چون هم بر فامیلا اجازه میده که بیشتر بالای فدراسیون همی کمیته اعتبار کنن و خانمایی هستن در افغانستان واقعا زحمت کشیدن ایسته در کار کردن، اینا هم بیاین همراهشان همکاری کنه و بیشتر یعنی پروموت کنن. یک چیز بسیار مهم است که میتونه فدراسیون فوتبال زنان رو دو دفعه ایجاد کنه یا اعتبار مردم به دست بگیرن. درست. و دوم ای که فدراسیون باید شفاف باشه در کارهایی که اجرا میکنن. چقدر اینا بودجه میگیرن از فیفا، چقدر این بودجه مخصوص زن است، چرا همیشه بودجه زن برای زن مصرف نمیشه. بودجه هم یک مسئله بسیار بزرگ است که در فدراسیون همیشه مبهم بوده و همیشه ما که میگفتیم میخوایم اصلا ما دعوت میشدیم از کشورهای دیگه که باید مسابقه بتیم با اونا که تونی خودش تجربه پلیر بسیار بلند میبرن، اما همیشه بر ما میگفتن پول وجود ندارم. خوب این چیز همین بسیار پروسس یا سیستمی که در فدراسیون وجود داره شفاف نیست. این میتونه که بسیار کارا را خوب پیش ببرم و یکی دیگه خانما باید کوچ بسیار خوب داشته باشن، نه اینکه یک کوچی که درست نیست رو میارن بر خانما میتن میگه خیرم میتونه بیازو خانما قدر، یعنی مهم نیست چونی خودش نامهم بودن
تیم زنها را نشان میدن. کوچی را بیارن که کار کردن، رکورد دارن، واقعا موفق بودن. اونا باید همراه خانم‌ها کار کنن، چون خانم‌ها فرصت بسیار کم دارن برای پیشرفت. امیر، من خودم میخواستم پرسان کنم که اگه یک روز با شما پیشنهاد شد که درسی فوتبال بانوان افغانستان به حیث کوچ یا کسی که کوچ کمک میکنه، آیا این درخواست قبول خواهد کردین؟ فکر کنم اون مربوط به این میشه که موضوع افغانستان در چه سطح قرار داره. هدف ما موضوع فدراسیون است واقعا. آیا امی فرصت به ما وجود داره؟ من میتونم به او راحتی بدون آزار اذیت این کار پیش ببرم. البته که این بر من جای افتخار است که من بتونم همراه فدراسیون فوتبال کار کنم. مهم نیست مثل خود گفتی که من کوچ باشم یا اسیستنت کوچ باشم، حتی ای که من بتونم کمیته را پیش ببرم، یک رول بازی کنم که خانم‌ها را یه گروپ کنیم که اینا بفهمن چیها برشان مهم است، از کجا شروع کنن که فدراسیون را بسازن یا می کمیته زنها را چطور زنهای دیگر به ورزش تشویق کنه. این چیزایی است که واقعا شوق علاقه است که من میخوایم با فدراسیون همکاری داشته باشم، کار کنم. درست. اما فعلا چیزی که من از فدراسیون میخوام بسیاری فرصت برای ما کم است و در پالوش فرصت مساعد نیست. شاید تشویش‌های دیگه زندگی باشه که او را نتونن مثلا کاور کنن. شما ویدیوهای جور میکنین در سوشال میدیا، در اینستاگرام، در یوتیوب که نشان میتین مردم یا یادشون میتین که خصوصا بانوان که چطور سپورت کنن، چطور از بدن محافظت کنن. شما از چه وقت به این انگیزه دیدین که کارا بکنین؟ از چه وقت خواستین که کمک برسونین؟ من چون همیشه ورزش کرده بودم و ورزش بر من بسیار فرصت‌ها را ایجاد کرد و همچنان از طریق ورزش اعتماد به نفس خود گرفتم، درس خواندم، سفر کردم. یعنی از هر نگاه که درباره ورزش فکر کنی یک بخش بسیار مهم زندگی ما بوده. به این خاطر من پیش خود فکر کردم چون فعلا در افغانستانم نیستم، در فوتبالم نکنم، چطور میتونم که من همین جایی را که شروع کرده بودم خانم‌ها را به ورزش تشویق کنم، میتونم این کار انجام بدم. بعداً من یوتیوب ساختم، یک کانال ورزشی برای خود و از طریق ازی مثلا آموزش میتونم برای خانم‌ها که چطور اینا میتونن تمرینات ترکیبی یا تمرینات هد که زیادتر مردم دی فعلا برش آشنایی دارن میتونن از خانه بدون داشتن وسایل ورزشی انجام بدن. چرا که اگر 10 دقیقه ورزش هم کنن خانم‌ها در خانه، این برای سلامتیشان در طول زندگی بسیار مفید می باشه، از هر نگاه جسمی، روحی، روانی. به این خاطر چون من گفتم چطور میتونم به خانم‌ها کمک کنم در این کار شروع کردم و هدف ما هر کسی، چون تمرینات من مخصوص زنان نیست، حتی مردم میتونن استفاده کنن، چون در افغانستان فرهنگ ورزش زیاد رواج نیست، حتی بسیار مردم ضرورت دارن که ورزش کنن. اما به خاطر هدف از زنان این بود چون ما در کشوری زندگی میکنیم که سنتی مردم زنا برای جیم رفتن وقت ندارن، اجازه فامیلی ندارن یا پولش ندارن و یا امنیت درست نیست، نمیخواین بیرون برن و همچنان شرم ننگ مردم است که دختر فلانی یا زن فلانی جیم میره. این خودش باور کو یک چیز است که به چشم بد دیده میشه در کشور ما. دیگه هدف ما بود که ما بتونم به امی خانم‌ها دخترات و فوتبالیستای زن ما فعلا اینا جیم خاصی ندارن که اینا برن ورزش کنن، چون تنها فوتبال کردن نمیتونه یک کس فوتبالیست عالی بسازه. تو باید تمرینات پا، تمرینات فیزیکی تمام بدن اجرا کنی، بدن قوی باشه، در حالت در اون موقعیت در اون شیپی باشی که تو بتونی 90 دقیقه بدوی و خسته نشی. این توانایی تنها دویدن در میدان فوتبال نیست، اما جیم هم باید بری. بعضی تمرینات کاردیو را هم باید در خانه انجام بدی که همین قدرت توانایی بدن بلند بره که بتونن 90 دقیقه در میدان فوتبال اینا دوش کنن. حتی بعضی دخترای فوتبال مرا فالو میکنن، حتی برام مسیج کردن که تمرینات بسیار خوب است. بعضی گفتن تمرینات بسیار برای ما مشکل است، ما نمیتونیم، یا گفت مثلا تمرینات بعد از یک 5 دقیقه من مانده میشم. خب گفتم چیز نرمال است چون شما بسیار سطح توانایی بدنتان پایین است، باید
تمرینات انجام بدین، فشار بیارین، آهسته آهسته قوی میشین. والله چیزی که آهسته آهسته جور برام میشه. جالب بود که بعضیشان تماس گرفت گفتن آل میتونن در دقیقه تمرین با ما پیش ببرن، اما اول نمیتونستن اصلا و حتی گفتن که کمکشان کرده کال خوبتر فوتبال کنن، یعنی نفس مانده نمیشن در میدان فوتبال. خوب برای ما واقعا اگر بتونم یک نفرم هم کمک کنم و این مسیج برای ما بیا به گفته افغانا خودم موفق احساس کنم، چون تانستم یک خانم هم کمک کنم. بسیار کار نیک است. فیدبک همیشه زیادتر وقت منفی می باشه، مسیجان واقعیتش بگویم، اما من هیچ وقت به کامنت های بعد مردم نمی بینم، حتی نمی خوانم. مخصوصا از وقتی که ما کار با تلویزیون طلوع شروع کردیم که برنامه در بامداد خوش برشان ویدیو میسازم میفرستم، یعنی مردم زیاد حرفای بد میزنن، اما بر من مهم نیست، چون اگر من از 20 نفری که دو میزنه 2 نفر کمک کنم بر من بسیار مهم است. بله 100%. راجع به توان فیزیکی فوتبالیستا گپ زدین. بسیار چیز مهم است. البته ای که منیس یک انسان چی مرد یا چی زن، خصوصا در این وقت در سال 2020 باید بفهمیم که بدن ما چی ضرورت داره. غذای مناسب خوردن و به اندازه، خواب درست کردن و کافی، ای که ورزش بکنیم، ای که بفهمیم که کالریز چقدر مصرف میکنیم، منیس یک زن یا منیس یک مرد، در کدام سن هستیم، وزن ما چقدر است، حالت فیزیکی ما چی رقم است. بسیار بسیار مهم است که نام خودت حرفه‌ای هستی و فوتبالرای افغانستان کمک میکنی و خدا کنه که هیچ وقت از گپ‌ها و کامنت‌های منفی مردم دل سرد نشی و کارت استاپ نکنی. همین هم ادامه بده، چون کسی که باید بشنوه میشنوه، کسی که باید یاد بگیرم یادم میگیره و تشکری از خودت میشه. تشکر مسی جان از اینکه گفتین. موقعیتش مثل خود گفتیم، ما با کامنت‌های منفی اصلا فکر نمیکنم. اگر ما وقتی که نو فوتبال شروع کردم اصلا هیچ قابل قبول نبود به مردم. او وقت که تانستم در خود افغانستان پیش چشم مردم بتانم با این مشکلات دست و پنجه نرم کنم، خوب حالا هیچ مشکلی نیست. زیادتر این است اصلا اکاونت های فیک هستن، ساختگی هستن. اگر اینا جرأت می داشتن میتونستن بیاین با عکس نام اصلی خود کامنت بدن، چون کسایی هستن که واقعا میشرمن از چیزی که میگن، تمامش از اکاونت های ساختگی میان کامنت میتن. و یا کسایی هست اصلا نمیتونن یک خانم دیده پیشرفت کردن. واقعا این چیز در جامعه ما وجود داره. وقتی میبینن خانم پیشرفت کرده دوست ندارن، حتی زیادترشون میگه چرا خانم میاد برای ما ورزش شاید میتونه یک مرد باشه خوبه. مثلا کامنت ها در تلویزیون طلوع میاد، خوب چرا زن این حق نداره؟ زن نمیتونه این فضا رو اشغال کنه، چی در رسانه باشه، در میدیا باشه و چی در جامعه عام باشه. چرا ما همی جای بر خانم اختصاص نمیتیم؟ تنها مردا میتونن ورزش کنن؟ تنها مردا باید در تلویزیون باشن؟ نه. خوب این هم خودش یک مسئله را بیان میکنه. یعنی تمام مرد افغانستان کامنت میکنه زیادترشان که میگن زن نباید کار کنه. خوب اینا خودشان مشکلات خاص خود دارن، دمت فامیلا بزرگ شدن که گفتن یعنی رول زن مرد بسیار برشان تدریج شده، یاد داده شده که زن چی کنه، مرد چی کنه. زن ناتوان همیشه معرفی کردین، مرد توانا از هر نوع. باور کشم بجان خب ببخشید گپ دارم مقطع میکنم. خب ما این میره در کاتگوری بیسوادی میپرتم. وقتی که یک مرد نفهمد تفاوت تستوسترون که استروژن یا همیشه اینی مشکلات می داشته باشن. وقتی بفهمی که آناتومی بدن یک مرد چی است، چرا مرد این خاصیت داره، چرا یک زن این خاصیت داره، چرا یک زن اینی مثلا تغییرات در وجودش میاد، روی به هورمون‌های گپ بفهمه. بسیار یک چیز مهم است. اکثر مردم که کار میکنن به گفته خود شما در خانه مشکلات دارن. اینیم گپا که وجود با شما نشته میکنه 100% با خانم و دختر گفتن نمیتونه، چون یک نفر دوستن میشه میگه هی اینی گپ تو اشتباهه. نه واقعیتم. و همیشه وقتی ما از برابری حرف میزنیم میگه مثلا خانم‌ها حق ورزش دارن، حق ایره دارن که باید با ورزشی که میکنن امو پولی که به دست میارن یا حمایتی که باید مردمش زناشن. مثلا بسیاری مردم میگه سور میتونی زن مردم مقایسه کنی، بیا اگر میخوایی همراه یک مرد کشتی بگی یا بیا رستوران کو ببینیم که کی زور است. آیا این آدم ها را اصلا نمیتونی بفهمانی مسی جان؟ چون اینا اصلا این سوادی را ندارن که درک کنن که هدف ما اینجا از برابری جسمانی نیست، که
هر کی زور بود. حتی میال مردای وجود داره مثلا جان که من میتونم که زور باشم بتونم اینا رو مثلا از نگاه فیزیکی من بسیار بدنم توانایی بلند داره. حتی از بسیاری مردا این به این معنی نیست که ما باید اون مرد بر چشم کم ببینیم چون از دیگه مردا که توانایی فیزیکیش پایین است. هدف این که توانایی از اینتلیجنس از ذهن قوی، یعنی همون کاری را که مرد میتونه زن هم میتونه، چرا ما برش احترام نکنیم؟ هدف اینه. هدف از قوت فیزیکی نیست. واقعا فیزیک زن و مرد زمین آسمان فرق داره، همه ایره میدانن. هدف از فرصت است. وقتی که یک زن در رسانه کار میکنه مردم کار میکنه، چرا اینا نسبت به جنسیتشان معاشرتشان فرق میکنن؟ مثلا روی بر لاغری گپ بزنیم. ای که کدام طریق انسان میتونه درست وزن خود از دست بده؟ خو کردن است، خوردن است یا سپورت کردن است؟ چون اکثریت مردم اینمی اسپیشن گدوات شده. بسیار یک چیز مغلط است برای مردم که بفهمند که کدام راه درست بگیری که وزن خود کاهش بدی یا اضافه وزن تا کم کنی. سوال بسیار خوب است مسیح جان. واقعا که گدوات است بین مردم. این سوال بسیار عجیب غریب بر من مردم روان میکنن. مشکل اصلی این است نه تنها افغان، زیادتر دنیا که کلگی زیاد تمرکزش بالای لاغری. کلگی میخواه لاغر باشم، اما هیچ کس به فکر صحت سلامتی یا ساختن یک بدن قوی نیست. خودش یک مشکل کلان است. همیشه خانم‌ها که میشینن به یکی دیگه حتی کامپلیمنت میتونه چقدر لاغر شدی. هیچ کس مثلا نمیگه چقدر قوی معلوم میشی، چقدر یک بدن با قدرت داری. لاغری نمیتونه که سلامت صحتمندی باشه. این بسیار یک چیزی که مردم ما نمیفهمه و تا بسیاری کسایی که اضافه وزن است، حتی بسیار تبلیغات هم با وجود داره که مردم بیخی گیج ساخته. مثلا میگه اوینی پروتین بار مثلا بخوری در هفته 5 کیلو از دست میدی. مسیح جان اگر کسی 5 کیلو در هفته از دست میده این خودش اشتباه، حتما کار اشتباه میکنه. بدن نباید زود وزن از دست بده. نه هیچ نرمال نیست. اگر به صورت صحتمند هم باید ورزش کنی و هم باید غذای سالم بخوری، چون غذا خوردن سالم بسیار مهم است، رول مهم داره. تو میتونی در یک هفته 1 کیلو از دست بدی. این هم اگر ورزش منظم داشته باشی، خوردن منظم، پس نمیتونه در یک هفته 5 کیلو به صورت نرمال یا سالم وزن از دست بده. مهم وضعیت تمرکز هم نباشه که ما وزن از دست میتونم. وزن درست است. هر وقتی که ورزش کنی بدن خودش شکل خود تغییر میده، زیبا میشه، وزن از دست میتی. این چیزی است که اتفاق میفته در وقت ورزش. اما تنها این هدف نباشه، چون وزن از دست دادن وقت ده برمیگیره. مخصوصا کسایی که غذای سالم نمیخورن بدن مایوس میشن، به ورزش اعلام میتن. بسیار یک نکته جالب شما یاد کردین و مهم هم است. یکی خو لاغر بودن ضعف از خودش، قوی بودن یک چیز بسیار علیده است. برای وزن از دست دادن به گفته شما غذا خوردن که غذای صحی باشه بسیار بسیار اساسی و مهم است. زیادتر مردم فکر میکنن اوکی اگر من روزانه نان کم بکنم، نان کم بخورم، شاید لاغر شم، در حالی که بسیار کار اشتباه است. با وجودی که وقتی نان نمیخوری بدنت کالریایی که باید روزانه بسوزه رو نداره. در پالوی از اون نمیتونی یک سپورت بکنی که چربی بسوزونی، در پالوش خوابت خراب میشه. اینی یک غلط فهمی کلان است که مردم فکر میکنن باید کم بخورن. نه، چون اگر تو غذا کم بخوری و او تغذیه که بدن ضرورت داره نگیری، بدن حتی نه تنها وزن از دست نمیشی، حتی شاید وزن هم بگیری. و دیگه ای که چون تو به انرژی ضرورت داری که وزن بگیری، یگانه سورس یا منبع انرژی خوردن غذا. وقتی که غذای کاملا کم شوه و نخوری، هم اگر لاغرم شوی تمام عضلاتی که در بدن داری از دست میتی که دیگه هم مثلا همه چیز بدون ورزش کشال میشه به حساب موام یا نکادم بگویم. یعنی پوست کشال میشه، موها از دست، مویت از دست میتی، جلد خراب میشه. تمامی از تاثیر است که تو وزن از دست داده میری اما غذای سالم نمیخوری. و یکی دیگه همین ما مردم افغان مخصوصا وقتی که خانم برای من میگه من غذا بسیار کم میخورم اما هنوزم وزن از دست نمیتم. خب من میگم میشه بگوی چی میخوری؟ وقتی که اینا لسته میفرستن که در روز چی میخورن، باور که او غذا را اصلا بدن ضرورت نداره. ما باید هر چیزی را که میخوریم باید درباره او غذا فکر کنی، از نگاه نوتریشن یا تغذیه به بدن ما تا چی اندازه فایده داره.
این به این معنا نیست که اصلا مثلا غذایی که فایده نداره کربوهیدراتش بیشتر است نخورید، بخورید، مهم است، اما به اندازه چیزی است که ما او را زیاد افراد تشخیص کردن نمیتونن. مثلا وقتی که یک قاب برنج و گوشت خوردن در پلوی از او چپس میخورن، بعدن یک دای کوک میخورن، یک نوشابه میخورن، بعدن سر از او میوه میخورن یا یک کیک کلچه میخورن. خوب شما اینقدر کالری که در بدن در یک وقت میخورین واقعا بدن به این ضرورت نداره. بیخی وحشتناک است اینقدر نشایسته و اینقدر بوره در بدن. یا شیرینی که میخورن و ما برشون میگم درست است اگر مثلا در غذای چاشت یک کاسه برنج یا یک قاب برنج با گوشت خوردی و این چیزا سعی کن شب یک کاسه سالاد بخور همراه یک کم چیزی که مثلا یا حتی حبوبات مثلا نخود، لوبیا، دال، این چیزا یک کم میتونه شکم سیر کنم فایده داره نسبت به کمشه یا نان باشه یا برنج باشه یا کلچه و کیک باشه. تو داریم در خود فرمول با که همه قدر میخورن. بله. اما من میشه میگم به این غذا بدن تو ضرورت نداره، تو پرخور آموخته شدی، میده کلان شده والا دیگه کنترلش از دست رفته. خودت چی میخوری؟ مثلا دیت خودت چی است روزانه؟ مثلا چی ما میخوری؟ واقعیت بگویم ما خود ما این مشکل وقتی که ورزش میکردم واقعیت بگویم ما بسیار میخوردم چون فعالیت بدن ما بسیار بلند بود. مثلا 2 ساعت روزانه ما حتی در پنسیون که بودم ما فوتبال میکردم همیشه، یعنی غذا ما زیاد میخوردم و وقتا ما تو این بود ضرورت داشتم به او، یعنی چاق نبودم نمیشدم چاق. اما می که سن بزرگ شدم میره خوب تمام دیگه استرو میشه می متابولیسم آیسته آیسته وزن میگیره. من فعلا نسبت به 5 سال پیش بسیار غذای سالم میخورم. مثلا من چای صبح اصلا نمیخورم، تنها این به این معنا نیست که برای تمام کسا کار میکنه، تنها با من خوش دارم چون من میخوایم 16 ساعت مثل که روزه میگیریم تنها او کافی میخورم چون میخوام به می بدن خود اجازه بدم غذایی که شب خوردیم عزم کنم، یک چی میگه یک بریک میتی، یک استراحت میتی به بدن تازی که پر دوری بخوری. جاتر کسایی را میکنن کسایی که دنیا انترمت فاستنگ برش میگن بسیار مشهوره. کسایی که مشتن این فکر نکنن که یک راز موافقت است که وامی کار کنن. نه، هر بدن فرق میکنه، نظر به وزن، حالت فیزیکیش و نظر به سن همیشه فرق میکنه. این نیست که کاری که و فعالیت روزانه فعالیت روزانه مثلا این چیزی نیست که با من دمی خاطر به رژیم گرفتن هیچ باور ندارم چون رژیم همیشه هدفش کوتاه مدت است. وزن از جسم نیستی بدن اگر مو رژیم دنبال نکنی 2 دفعه تمام وزن نمیگیری. باید ما در زندگی خود سبک زندگی خود تغییر بدیم و به هر کس نسبت به بدنش و چی فعالیتی که میکنه و چی میخوره میتونه ایره خودش درست کنه. مثلا من چای صبح نمیخورم اما نان چاشت سعی میخورم. سعی مطلبم یعنی کوشش میکنم که از خوردن مثل برنج نان یک وقت بخورم. اگر چاشت خوردم شاو نمیخورم، اگر شاو خوردم چاشت چون من یک گالانس در غذای خود ایجاد میکنم. مثلا از طرف چاشت اگر مثلا کلچه خوردم یا میوه خوردم او بر من به مو روز بس هستم منتظر میمانم که فردا مثلا کیک بخورم. درست. اگر مثلا در چاشتم روز خوردم اما روز ضرور نیست که هم در چاشتم تو پرخور باشی و همه چیز بخوری هم بشو. مثلا از طرف شو من میشه که هر چیزی که دیگه بخورم یک قاب سالاد حتما که میخورم که در سالاد مثلا سبزیجات یا ویتامینای زیاد دارم اندازم، بادرنگ، بانجان رومی، مثلا آووکادو، هر سبزیجاتی که واقعا به دسترسی باشه. من اول سالاد خودم میخورم بعد از نان بدیره چون بدن به اون سبزیجات ضرورت داره و همچنان شکم مثلا پر میکنه تو احساس پرخوری نمیکنی. بدن میره مرغوزایی که مثلا مرغ باشه و قورمه کچالو باشه چی باشه. مثلا یک چیز دیگه که من میتونم مثال بزنم خانم یا هر کسی میخواد وزن از چیز بسته درباره‌اش فکر کنه. مثلا صبحانه که نان میخورن میتونن تخم با سبزیجات پخته کنن اما نان نخورن همراهش چون سبزیجات خودش میتونن به جای نان ازش استفاده کنن. یا اگر میخورن هم از قفده زیاد نباشه نان. یا مثلا از طرف چاشت یا شو مثلا ما مرغ میکنم یا قورمه کچالو. مثلا قورمه کچالو چون کچالو خودش نشایسته کربوهیدراتش بسیار زیاد است نه خوراک پخته میکنی با نخود مثلا دیگه چی همراه نان رو نمیخورم چون
کربوهیدراتش بسیار بلند میشه. تمام قرمه کچالو را با نخود مکس میکنم میخورم. حتی سیرم میکنم. یعنی باید هر چیزی که میخوری اندازه‌اش فکر میکنی، یک بالانس باید در زندگی داشته باشی در خوردن. شمیلا جان، پیام خود چی است به بانوان افغانستان؟ پیام ما بر خانمایی است که ورزش کنین، چون ورزش به صحت سلامتی بسیار مهم است. دومی که زیاد در فکر لاغری نباشیم، در فکر ساختن بدن قوی باشیم و قوی بودن هم در هر بدن مختلف است. این به ایمانان است که عضلای کلان داشتی قویستی که نداشتی نیست. بسیار مهم است که فرقش باید بفهمند. و یکی دیگه وقتی اینا میخواین در فکر وزن از دست دادن هستن، این را باید بفهمند که تغییر جسمی در ظرف یک هفته یا یک سه روز ایجاد نمیشه. تغییر فیزیکی اقلا 8 هفته را میگیره که تو باید خودت ایراد احساس کنی یا ببینی در جسمت. زود مایوس نشن و ورزش یک جزء مهم زندگی خود قرار بدن. نه تنهایی که از نگاه فیزیکی تغییرات میان، حتی از نگاه روحی و روانی. زیادتر کسا مثلا فکر میکنه که ما بر خانمایات میتونم چطور اندام خود از سکسی و مقبول کنن و ای بر خانم زن افغان و مسلمان خوب نیست. در حالی که درست است، اصلا چنل ما فوکسش یا تمرکزش هیچ بر زیبایی اندام نیست، چون زیبایی اندام خود به خود پیدا میشه وقتی ورزش کنیم متوجه صحت سلامتی باشید. هدف ما تشویق خانم‌ها به ورزش یا با تمرینات فیزیکی روزانه یک تا 10 دقیقه تمرین 15 دقیقه تمرین در یک روز میتونه که بر روح روان اینا تاثیر بسیار مثبت داشته باشد. مخصوصا خانمایی که در خانه همیشه مصروف کار هستند، هیچ نمیتونن با خود یک وقت داشته باشن. وقتی که ما خود ما صحتمند نباشیم، مثل جان اگر ما باید یک زن به نیازهای خودم رسیدگی نکنم، من نمیتونم به اولادم، به شوهرم، به مادرم، به پدرم برسم. چون اگر من صحتمند باشم بر اونام هیچ کمک کردن نمیتونم. از این خاطر صحت سلامتی ما بسیار مهم باشه. ورزش هم به می خاطر هر روز اجرا کنیم تا بتونیم یک روز بر اولاد خود، فامیل خود کمک کنیم و صحتمند باشیم. و یک چیزی هم بسیار مهم است که تبلیغات زیاد وجود داره. مثلا مردم ویدیوهایی دارن که میگه با 10 دقیقه تمرین 5 کیلو وزن از دست میگیری، یا با خوردن این دوای خاص یا ماجیک پل میتونی 20 کیلو وزن از دست بگیری. تمام این تبلیغات است. اگر وزن از دست دادن در زودی امکان می داشت، تمام مردم دنیا لاغر می. خب معلوم دار است که مشکل است. باید به صورت درست ورزش کنی، غذای سالم بخوری. این هم متوجه باشن، چون زیادتر کسا بر من مسیج میکنن. ببخشید گپ دور مدراز شد. یک سوال دیگه هم همیشه خانم از من پرسان میکنه که آیا ورزش، چون امی باور غلط در بین مردم تشویق شده یا گفته شده، بسیاری زنها فکر میکنن ورزش به بدن نقص داره. مثلا خانمایی به ما ورزش مسیج کردن که آیا ورزش بر ما ضرر داره، آیا من میتونم ورزش کنم، آیا من میترسم که در ورزش رحمم پایین نفته. مثلا در حالی که خانمای عزیز ورزش تنها به سلامتی شما و به صحتتان ضرری نداره. رحم شما امانت نیست اونجا ماندگی که اگر یک جمع کردین پایین بیفته. خوبی باوره غلط است که بین خانم ها گفته شده که اینا بترسن ورزش نکنن و از جامعه اینا رو دور بانن از جامعه ورزشی. یک ذهنیت سازی غلط شده. ذهنیت سازی بسیار غلط است. حتی باور نکنی چقدر باور کنی یا نه که چقدر بر من مسیج میان که به ما ورزش ضرر داره. من دختر هستم، در حالی که هیچ ضرر نداره. شمیلا جان، تشکر از که صادقانه و بی‌باکانه با مردم عزیز ما به خصوص بانوان محترم کشور ما خدمت میکنی. تشکر از شما مسی جان که بر من فرصت دادین. خوش شدم امرایتان گپ زدم. دیگه با امید صحت سلامتی شما و هموطنان عزیز ما. تشکر و همچنان به خود شما. با پادکست زیور خوش آمدید و من هستم مسیح حکیم زاده. زمان نگار
رنگین رخسار مخلق المر لرینا زمان نگار رنگین رخسار مخلق المر لرینا ورما مسکن پزړه حسن کله نظر لرینا ورما مسکن پزړه حسن کله نظر لرینا زمان نگار رنگین رخسار مخلق المر لرینا ورما مسکن پزړه حسن کله نظر لرینا ورما مسکن پزړه حسن کله نظر لرینا برای معلومات بیشتر ما را در توییتر فالو کنید @زیور پادکست.